سلام بر اندیشه های زیبا، دستان پرمهر و دل های آسمانی شما. درود بر شما بینندگان عزیز. بار دیگه با برنامه دیگه ای از مشاهیر پارسی مهمان خانه های گرم شما و دل های پرمهر شما هستیم. سالها دل طلب جام جم از ما می کرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد. گوهری که از صدف کون و مکان بیرون است، طلب از گمشدگان لب دریا می کرد. از کودکی قرآن را به خوبی حفظ بود و کاملا تسلط داشت. از این روی به او لقب حافظ دادند. خواجه شمس‌الدین محمد ابن بهاءالدین یکی از نامداران دنیای شعر و ادب پارسی و از غزل سرایان مشهور جهان می باشد. پدرش بهاءالدین محمد بازرگان و مادرش اهل کازرون بود. تذکره نویسان چنین نوشتند که اجدادش اهل کوهپایه های اصفهان بودند که بعدها به شیراز کوچ کردند. تاریخ دقیقی از زمان تولد و فوت این شاعر بزرگ در دسترس نیست، ولی گمان می رود که در سال 727 قمری به این دنیا قدم نهاد. حافظ نابغه ای فراموش نشدنی با اشعار و غزلیاتی ناب و پرمعنا شمع محفل پارسی زبانان گشت. دیوان حافظ همدم شب یلدا و سفره هفت‌سین ایرانیان می باشد. فال حافظ چنان اندیشمندانه رخنه بر احوالات ما می زند که گویی از حال دل ما خبر دارد. حافظ که در کودکی پدرش را از دست داده بود، به ناچار برای کمک به خانواده در نانوایی مشغول به کار شد. او قبل از فوت پدرش به علم و فنون پرداخت و زیر نظر اساتیدی چون قوام الدین عبدالله شیرازی رشد یافت. 40 سال از عمرش را به علم و فنون پرداخت. علومی مختلف همچون موسیقی، حکمت، عرفان، منطق و الهیات. علم و فضلی که به 40 سال دلم جمع آورد، ترسم آن نرگس مستانه به یغما ببرد. ظرافت لفظ حافظ را به شاعری شیرین سخن تبدیل می کند که غزلیاتش چون شربت عشق در رگ نفوذ می کند و می جوشد. آن شاخ نباتی که حافظ را در هنگام فال به او قسم می دهیم، در اصل دختری است که حافظ را به خود مجذوب می کند. زمانی که حافظ در نانبایی کار می کرد، چشمش به این دختر افتاد و دلباخته او شد. حافظ غزلی برای شاخ نبات می سراید و برای بار دوم که او را می بیند، آن را لای قرآن قرار می دهد و با عشق به او تقدیم می کند. مادر شاخ نبات از حافظ می خواهد که دیگر در نانوایی کار نکند و بلکه به خانه او برود و به دخترش تعلیم قرآن بدهد. حافظ دست از کار نانوایی می کشد و به تعلیم قرآن می پردازد. برخی حافظ را عارف و برخی دیگر رند می خوانند. اما آنچه به وضوح مسلم است و در غزلیاتش دیده می شود، تلفیقی از عرفان و رندی می باشد. دل می رود ز دستم صاحب دلان خدا را، دردا که راز پنهان خواهد شد آشکارا. حافظ هویت و پیشینه اصیل پارسی را به ثریا می کشاند. رند شیرازی ما هم عارف بود و هم عاشق. او مست می عشق بود. آوازه او از بغداد به هندوستان رفت و سلطان احمد او را به هند دعوت کرد. شاه ها جلوه حسن تو دل می برد از شاه و گدا، چشم بد دور که هم جانی و هم جانانی، گرچه دوری به یاد تو قدح می گیریم، به منزل نبود در سفر روحانی. حافظ سفر طولانی را دوست نداشت و از دعوت شاه هند با این غزل سرباز زد. بار دیگر و شاه دیگری
به نام محمود شاه با احترام تدارکات سفری برای حافظ مهیا ساخت و هزینه سفر را به دوش کشید. بنابراین رند شیرازی ما بغداد را به مقصد هند ترک کرد. از آنجایی که گویی قرار بر آن نبود که سفری در پیش باشد، طوفانی دریا را در بر گرفت و حافظ شیرازی از این سفر نیز سرباز زد. آنچه از حافظ شیرازی به میراث میرسد دیوان حافظ است. غزلیات حافظ سرشار از عشق و مهرش به شاخ نبات میباشد و شاید این گونه بود که پدر شاخ نبات حافظ را دیگر به خانه خود راه نداد و دخترش را به عقد شخص دیگری درآورد. شمس الدین محمد شیرازی از عشقش ناکام شد و به شراب روی آورد و از تزویر و ریای مردمان به سطوح آمد. این حس پاکش در اولین غزلش چنین بیان شد: الا یا ایها الساقی ادر کأسا و ناولها، که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکلها. به بوی نافه‌ای کآخر سبازان طره بگشاید، ز تاب جعد مشکینش چه خون افتاد در دلها. مرا در منزل جانان چه امن عیش، چون هر دم جرس فریاد می دارد که بربندید محملها. به می سجاده رنگین کن گرت پیر مغان گوید، که سالک بی خبر نبود ز راه و رسم منزلها. حافظ عاشق و دلباختهی با قلبی سوخته از عشق نالان می شود. دل سوزانش به غزلیاتش آتش عشق می افزود و چنان داغ و پر حرارت می نویسد که هر خواننده ای را در سوزش خود شریک می کند. تا درودی دیگر، بدرود خدای اطلسی ها همراهتان.